حسن بگرد. چرا مادر؟ گوشواره کن. خدا کنه تو هیچ خونه ای مادری مریض نباشه. مادر مریض میشه حال و روز زندگی به هم میریزه. میومد تو خونه میدی زینب چادر مادر به سر کرده سر سجاده بایسته. حسین یه جور دیگه. بچه ها حسن رو نگم دیگه، همه ی موهاش سفید شد. چرا؟ علتشو نمیگم، فقط برات دعا میکنم الهی که مادرت زمین نخوره، الهی که مادرت جلو چشمت زمین نخوره، اگه خورد نامحرم دور و برش نباشه. همین فقط. ببینم بعضیا فقط جیغ میزنن، درستش همینه. گریه نمیشه کرد. آدم مادرش زمین میخوره گریه میکنه، داد میزنه. میگه مادرم داشت صحبت میکرد، یه پیدم رو زمین افتاد، سری دویدم جلوش گرفتم، گفتم مادر بلند شو الان برمیگرد. به سختی بلندش کردم تا بلند شد. گفت حسن بگرد. چرا مادر؟ گوشواره کن. مادرت عجب روزی داشت.